بیاییم با هم پای سیب لقمه‌ای درست کنیم. برای این خمیر نیاز داریم به آرد، پودر قند، کره که سرد باشه، یه دونه زرده تخم مرغ، مقدار آب تقریبی 3 تا 4 قاشق غذاخوری و یه پینچ نمک. پودر قند رو اضافه میکنیم، کاملا مخلوط میکنیم. کره رو به یک بار اضافه میکنیم و اینجا با نوک انگشتا کره رو مخلوط میکنیم. وقتی کره و آرد رو با هم مخلوط میکنیم باید به این بافت دانشنی برسه. به این اندازه نمک ما نیاز داریم که ترکیب بشه با مواد. بعد زرده تخم مرغمون رو اضافه میکنیم، مخلوط میکنیم، کم کم آبمون رو اضافه میکنیم، خیلی کم، قاشق قاشق. آبمون حتما باید یخ باشه یا خنک. 2 قاشق اضافه کنیم. اون رو که انگشت رو ورز بدیم که حرارت کف دست گراتون رو آب نکنه. یه قاشق دیگه هم آب اضافه میکنیم. با هم الان 4 تا قاشق ما آب اضافه کردیم. به اندازه اضافه کنیم که خمیر فقط جمع بشه. خمیر وقتی که جمع شد باید یه همچین بافت پیدا کنه که به دست نچسبه. داخل کیسه فریزر به مدت 1 ساعت داخل یخچال قرار میدیم. برای مواد داخل ما نیاز داریم به سیب رنده شده، آب لیمو یا لیمو ترش تازه، فرق نمیکنه، شکر قهوه‌ای، یه مقدار وانیل، گردوی خرد شده، کره، جوز، دارچین و نشاسته ذرت. اول سیب خرد شدهمون رو اضافه میکنیم. آب لیمو رو اضافه میکنیم. دارچینمون رو اضافه میکنیم. جوز اضافه میکنیم. کاملا مخلوط میکنیم مواد. سعی کنید از سیبای سفت استفاده کنید که کمتر آب بندازه. توی این مرحله گردومون هم اضافه میکنیم. گردو رو خیلی خرد کنید، خوشمزه‌اش میکنه. میتونم اضافه نکنید، دل بخواه یه گردو. کره رو اضافه میکنیم. نشاسته ذرتی که داشتیم با شکر مخلوط میکنیم و به موادمون اضافه میکنیم. وقتی که همه مواد رو مخلوط کردیم باید به همین غلظت برسه و آبی داخل تابه نباشه. خمیر که سرد شد از یخچال خارجش میکنیم. تو این فاصله مواد میانمون هم کاملا خنک شده. یه مقدار کوچولو ازش جدا میکنیم و مابقی رو داخل کیسه فریزر قرار میدیم که خشک نشه. به اندازه قالبتون صافش کنید. اضافه ها رو بردارید. برش های عمیق میزنیم به این شکل در بیاد. باز میشه. یک قاشق از موادمون رو میانش میریزیم
با دست یا با چاقو راحت تره. رو هم دیگه قرارش بدیم.